نگاه نکردن به نامحرم قدم اول یه تربیت. اگه کسی به نامحرم نگاه نکنه هیچ نگاه نمیکنه، سلامت میمونه. داستان حضرت یوسف رو شنیدین. از امام صادق علیه السلام پرسیدن آقا چطور شد، چطور تونست یوسف در اون شرایط بحرانی خودش را حفظ کند؟ فرمود برای اینکه از اولی که توی این خونه اومده بود به این خانم نگاه نکرده بود. این که نگاه نکرده سرمایه‌ای بود که ایشان توانست بر اساس اون با کمک خدا پاک بماند. آدمیزاد اگر تن به تربیت بدهد سختی های تربیت را تحمل کند، به جایی میرسد که فرشتگان هم به حالش قبطه بخورند، به حالش قبطه بخورند.